دوستی داشتم تاجر بود، فرش فروش بود، زنش همه دختر به دنیا می آورد. دوستی رفته گوش باش صحبت کرده بود که جناب فلانی برو یه زن بگیر تا خدا بهت پسری بده نامت بلند بکنه. یک لحظه غفلت قدر این نعمتها رو ندونست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر پدری و مادری بر تربیت 2 تا دختری که خدا بهشون داده صبور باشن و کوشا باشن و اونها رو به خانه بخت بفرستن، روز قیامت از هر دری از درهای بهشت اجازه دارن وارد بشون. خودش تعریف میکنه رفتم زن گرفتم که پسری بیاورم و نامم بلند کنه. میگه هر دو خانم‌ها، هر دو زنها با هم باردار شدن. وقتی که زایمان کردن دومی دختر، اولی پسر. با نعمت خدا، با نعمت دختر، این طفل معصوم، این هدیه خداوندی، این معدن مهرورزی و شفقت، این رمز و راز آرامش مرد و جامعه، این معلم بشریت، با نگاه تحقیرآمیز بهش نگاه نکنید. اگر خدا بهتون دختری داد نگید، صورتتون رو به هم نکشید، پدر ناراحت نشه. چه بسا از همین دختر نوهی خدا پسر به تو میده که دنیا رو پر از میراث پیامبر صلی الله علیه و سلم بکنه. بعد این دوستمون میگه که گوش خودم رو گرفتم، اینطوری گفتم توبه نسو به درگاه تو ای رب، راضی شدم به همون اشتباه کردم. اگر دختری احساس کند که پدر و مادر از آمدن او ناراضی هستند یا افسرده خواهد شد و نتیجه افسردگی خودکشی است. آمار خودکشی و افسردگی دخترامون حد و حسابی ندارد.